مگم این وطن بسیار دوست دارم، برابر مادرم دوست دارم. این وطن در هر جایی که باشی آرامش دینم جایی میگیری که در اونجا زاده شده باشی. میگه در نیستان چون مرا ببریدن، از نفیرم مرد و زن نالیدن. بشنو از نی چون حکایت میکنم، از جدایی ها شکایت میکنم.